خاطیفم، چطوری نه شب شده و خوتی اومده که بهتون یه سری انسان‌های خیلی بدشانس رو نشون بده ها. یعنی اینا رو نگاه کنید، به شانس خودتون، به همه چی خودتون امیدوار میشین، یه اتفاقاتی براشون افتاده که اند بدشانسیه. اگر ویدیو رو دوست داشتید و این ویدیو باعث شد که احساس خوششانسی بکنید، حتما این ویدیو رو لایک کنید. حالا زودتر ببین انسان‌های بدشانس تفلکی رو ببین. میگه که من از سیم دندون بدم. میگه من تیک تاک دیدم داشته گلابی میخوردم. وای و اینم رفته گلابی. آی اینم رفته این گلابی آورده گاز زده، دلش گلابی خواسته. بعد سیم دندونش اینجوری اومده بیرون. چقدر چیز بدیه. یعنی شما دندونتو سیم داشته باشه، ارتودنسی داشته باشید، نباید هیچی گاز بزنید. خیلی زندگی سخت میشه که دیارو با گلاب اینجور شد، سیب گاز میزد چی میشد؟ یعنی میگه باید چیکار کنه؟ باید این سیمه رو بگیره با یه سیمچین کاتش کنه. ایرانی نیست، بلد نیست این کارو کنه. خب این اومده از این ماشینای یخدر بهش تور گند زد. بچه این درس زندگیه. خواستید اگر خود رو یخدر بهش بریزید و دیدید کم میاد، فشار دستتون بیشتر نکنید، چون این کنده میشه و گرم میخوره به اونجا و کلا ممکنه خیلی عواقب بدی براتون داشته باشه. درس زندگی میدم بهتون. خب مادر تلویزیون رو بزن به دیوار، بعد دیوار داره آب میاد بیرون. آب اونجا چیکار میکنه؟ مگه لوله آب تو دیواره؟ جدا لوله آب مگه تو دیواره؟ من تا جایی که میدونم رو زمین کار میکردن ها. شاید مثلا پشت اون دیواره دستشویی بوده، مثلا همونی دستشویی چیزی بوده، این مثلا زز رفته اون تو زز فا عاشق اونی هم که نشسته از شرط رو فیلم میگیره بی خیال. برو کمکش کن، کل خونه رو آب برداشته. وای پولاش رفت. برای تولدش یه بالون گرفت، یعنی بالون یا بادکنک گرفته بوده که بهش پول آویزون بوده. باز کرد پولاش رفت. قشنگ الان میدونی چی اومد تو ذهنم؟ اون ایموجی هستش که پول بال داره. دقیقا همون بود. این خانمه داره عینا اینجوری میکنه که این صداها در بیاد و انرژی های مثبت رو پراکنده کنه و وای شکست. من فکر کنم داشته اشتباه میزده، جای انرژی های مثبت انرژی های شیطانی رو جذب کرده و اون شکست. البته صدا نمیده، دینگ صدا میده وقتی میشکنه، ولی به هر حال شکست. هفته امتحانات آخر سالشه، پارتی داشته، بعد بارداره، بعد مریضم هست، امتحانم داره. دیگه چی میخواد واقعا؟ واقعا دیگه من نمیدونم، شاید از این بدتر اصلا وجود داره؟ که پارتی کردی، بعد بارداری، بعد چی؟ مریضم شدی، درسم باید بخون. واقعا دیگه بدترین شرایط دنیا رو دارن بنده خدا. امیدوارم که سربلند اومده باشه بیرون از امتحاناتش. مثل اینکه کسی که براش پیتزا آورده شماره تلفنش رو با سس رنج نوشته رو پیتزا و ایشون که الان تو تصویر دارید به سس رنج آلرژی داره. فکر کن یارو اومده شماره بده، کلا گنزه تو پیتزای نمیتونه بخوره. درست حالا شد با رنج نمیشی رو پیتزا، با کچاپ مینوشی. خب همه هم دیگه کچاپ میزنن به پیتزا دیگه، کسی هم فکر نمیکنم آلرژی داشته باشه. کسی که پیتزا سفارش میده دیگه به کچاپ آلرژی نداره. ولی آقا یه توصیه بهتون دارم از طرف خودم، سس رنج رو هر جا دیدید بگیرید و با هر چیزی که دم دستتون بود بخورید. حالا سیب زمینی، پیتزا، برگر، هر چی، عالی میشه، خوشمزه. ساعت 6 صبح شده رفته فرودگاه و فهمیده که پروازشو برای سال دیگه بوک کرده. چقدر الان حس بدی داره. شف خیلی بده. فکر کنم مثلا با هزار شغل و ذوق صبح زود پاشودی رفتی فرودگاه 6 صبح که آخ شبان دارم میرم مسافرت، خستگی در کام، حال کنم، بعد یارو بهش میگه الان نمیتونی بری، سال دیگه بیا میبینمت. خیلی بده. یه چیزی ریخته تو زمین، رو زمین تو فرودگاه و بنده خدا لیس خورد. آره دیگه اینم خب طبیعتا روز خیلی بدی داره. رفته از این تستای آلرژی بده، تستای حساسیت، به همه چی حساسیت داره، همش باد کرده. دوستو چجوری تا الان زنده هیچ اتفاق برات نیفتاده؟ به همه چی حساسیت داره.
خیلی بده ها، فکر کنم همه چی حساسیت داشته باشه، نمیتونه مثلا چیزی بخوره درست حسابی، همش حواسش به حساسیتش باشه، نه احتمالاً با این وضعیتش میتونه به سرگرمه نزدیک بشه، نه نمیدونم میتونه به گل و گیاه نزدیک بشه، به همه چی نامصب حساسیت داشت. واقعا دیگه بدتر از این نمیشه. این آقای اگه 100 ثانیه وایسه 100 یورو بهش جایزه میدن و وایستاده وایستاده نگو ثانیه آخر الان یهو میفته پایین و سر یه ثانیه پول از دست میده. برو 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 برو، تو میتونی تو میتونی تو میتونی تو میتونی تو میتونی. آینو که میدونم تو میدونی چی میگم. سه ثانیه، فقط سه ثانیه نیاز داشت، این همه وایستاده سر سه ثانیه افتاد زمین. وای من بیشتر از اون هست، من بیشتر از اون هرس خوردم. اومده فلفل بریزه رو پیتزاش، کل فلفل خالی شده رو پیتزا، حیف پیتزا باشه واقعا، واقعا حیف. داره گریه، داشت گریه میکرد یا فلفل رفت دو چشش، ولی واقعا گریه داره پیتزات خراب شد، من بودم گریه میکردم. حالا اصلا بریم دوباره هم سفارش بدیم، 3 ساعت طول میدن تا حاضر شه، واقعا درکش میکنم، پیتزاشو میخواست. کجا داره میره ماشینه؟ یعنی چی ماشینه کجا میره دقیقا؟ زمین دهن باز کرده ماشینه داره این باتلاق میره تو، کجا رفتی؟ شیت کاملم رفت تو، کجا رفت دقیقا ماشینه؟ چجوری زیر زمین اونقدر جا داشته که این ماشینه تو خودش جا داده؟ اصلا اون زیر چه خبره داره؟ چه اتفاقاتی میفته؟ فکر بنده خدا مثلا میاد خوشحال و خنده سوار ماشینش میونه نیست، بعد یکی بهش میگه ماشینه تو زمین خورد، حالا مگه باور میکنه؟ خوبه که ویدیو گرفت حداقل یه باورش میشه. چتری مصنوعی گرفته میگه یه سری تیکه های بلند داره که هی مجبورم قیچیش کنم. شیت تازه فهمید که داستان چیه. وای وای موهای خودش بوده. شیت شیت واقعا بنده خدا رفته چتر مصنوعی گرفته که موهاشو کوتاه نکنه، بعد الان دیگه طبیعیشو داره دیگه. قصه نخواه نیست. شکست واقعا پیش بیاد. میگه چیکار میکنی؟ میگه دارم یارون چیز هر مثلا پله توریه رو میکنه و اینه، میگه که بهت گفتن که پله جلویه رو باید چیز کنی، اون ایوون جلویه رو پشتیه رو داره میکنه. وای چقدر بد، 3 ساعت وقت گذاشته بره بکنه، بعد اشتباهی پشتیه رو کنده و مطمئنه الان میان مام بابا پارش میکنن. خیلی گناه داشت واقعا، چقدر معصوم بود. ای من اینا قبلا دیده بودم، این برگرن نپختن همینجور واسهش اووردن، گوشت خام اووردن. شیت مگه میشه یادشون بره برگر رو بپزن؟ اصلا یعنی چی این کار؟ حالا من ایسه جالب بهتون میگم، یه بار رفته بودیم رستوران بس اینا برگر سفارش شد، بعد یارو گفت چجوری بپزیمش، مثلا میدیوم باشه وندام باشه، مثلا ما اینجوری بودیم که یعنی چی؟ مگه برای برگر یه همچین سوالی میپرسن؟ خب داشت بپزش دیگه مثل آدم، مگه استیکه؟ حالا نه خام باشه، فکر کنم اینم همون داستان است. چی شده؟ قلبشو شکوندن، وای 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 وای، ماشین جدیدشو اووردن تحویل بدن، وای پرت شد زمین. شیت بنده خدا خیلی گناه داشت، خیلی بد بود. اه گن زدن تو حالش. بستنی اوریو گرفته ولی مثلا که توش هیچ خبری از اوریو نیست، بستنی یه وانیلی ساده است و هیچ اوریوی توش نیست، حتی اینقدر حتی یه دونه سیاه ننداختن تو، مثلا میگن بیسکویت اوریوه. چرا دروغ میگید؟ ببینید بچه ها، ولی خب باز اینجا یه نکته میتونم یه پرانتز براتون باز بکنم. اون نکته که وجود داره اینه که میتونیم به محصولات خودمون امیدوار شیم. ما میایم همیشه از قیافه بستنی عروسکی ایراد میگیم که شبیه جلش نیست، ولی حداقل هم شکلاتی داره توش، هم کلاش شکلات داره، هم بستنی وانیلی داره، و خب حداقل سعی کردن که طعمو بهمون برسونن. اینجوری نیستش که بگن اوریویه بعد هیچ اثری توش نباشه. امیدوار شید.
اوی آی. اینم یه درس دیگه بچه ها، هیچ موقع به این قندیلا اینجوری نکنید، چون انگشتتون میشکنه. انگشت شکست، فکر واسه این مسخره بازی که اصلا داره یه کار ساتیسفاینگ انجام میده، انگشت شکست، بیچاره انگشتش. گناه نکرده که انگشت. باش مهربون باشید و هیچ موقع به قندیل تلنگر نزنید. آقا چقدر امروز بهتون درس زندگی دادم. اگه این درسای زندگی براتون مفید واقع شد، حتما این ویدیو رو لایک کنید. مرسی ازتون که این ویدیو رو نگاه کردید. تا یه ویدیو دیگه خدا نگهدار.